توی قسمت قبل یاد گرفتیم که چطور دست رو قالب گیری کنیم. حالا میخوایم یاد بگیریم که چطور با این قالب دست سیلیکونیمون رو بسازیم. من 5 رشته سیم مفتول آلومینیوم 6 میل رو با دست به هم میتابونم، چون هیچ ابزاری نباید به مفتولمون بخوره. انتهای مفتول رو داخل برس میذارم و روی قالب اندازه میزنم. اضافهش رو میبرم. انتهای سیم رو با چسب 1 2 3 به انتهای برس میچسبونم. دوباره مفتول رو توی قالب میذارم و با توجه به شکل قالب به انگشت‌ها فرم میدم. مفتول‌ها رو اندازه میکنم. بهتره که 1 2 میل کوتاه‌تر از انگشت‌ها باشه. به سر انگشت‌ها هم حتما کمی چسب 1 2 3 میزنیم تا سیلیکون رو پاره نکنن. میتونید نحوه دقیق اسکلت بندی رو توی قسمت اول دست سیلیکونی ببینید. سیم‌ها رو باید جوری تنظیم کنیم که هم دقیقاً وسط انگشت‌ها باشن، همین که وسط 2 تا قالب قرار بگیرن. برای درست کردن سیلیکون باید ترازوی 100 گرم داشته باشیم، یعنی ترازویی که بتونه 1/100 گرم رو هم محاسبه کنه. و بهتر سیلیکون رو توی لیوان کاغذی درست کنیم. اول از همه لیوان رو وزن میکنیم و بعد وزنش رو روی ترازو 0 میکنیم تا وزن سیلیکون رو دقیق داشته باشیم. مقدار سیلیکون مد نظر رو توی لیوان میریزیم. سیلیکون یه عدد داره که بهش میگن عدد شور. هرچی این عدد کمتر باشه سیلیکون نرمتر و هرچی بیشتر باشه سیلیکون سفت‌تر میشه. مثلا برای دست و پا سیلیکون شور 20 مناسبه. اگر دستمون حجیم تره بهتر عدد سیلیکون کمتر باشه، مثلا شور 10 یا 15. و یه هاردنر هم داره که بهتر عدد هاردنرش بین 3% تا 5% باشه. سیلیکونی که من دارم عدد شورش بین 18 تا 20. بعد از اینکه وزن سیلیکونمون مشخص شد میذاریمش کنار و رنگمون رو درست میکنیم. برای سیلیکون باید از رنگ روغن استفاده کنیم. رنگ روغن وینزور مناسب ترین گزینه است. برای درآوردن رنگ پوست بهتر اینه که 3 رنگ اصلی و سفید و مشکی رو داشته باشیم و با مخلوط کردن اونها به رنگ مورد نظر برسیم. من با همین 2 رنگی که دارم رنگ پوستم رو درآوردم. رنگ رو به سیلیکون اضافه میکنیم و خوب مخلوط میکنیم. فقط حواستون باشه که اگر سیلیکونتون سفیده رنگتون روشن‌تر از اون رنگی در میاد که ساختید. حالا سیلیکون رنگ شدهمون رو میذاریم روی ترازو و دوباره عدد ترازو رو 0 میکنیم. برای درآوردن وزن هاردنر باید وزن سیلیکون رو در درصد هاردنر ضرب کنیم. یا برای ساده تر به دست آوردنش میتونیم بگیم وزن سیلیکون ضرب در عدد درصد هاردنر تقسیم بر 100. وزن سیلیکون من 16 بود و عدد هاردنرم 3. 16 رو ضرب در 3 میکنم و بر 100 تقسیم میکنم. یا میتونیم بگیم 16 ضرب در 3%. عددی که به دست میاد وزن هاردنرمه. من حدود نیم گرم هاردنر باید به سیلیکونم اضافه کنم. اگر خیلی کمتر اضافه کنم سیلیکونم یا اصلاً خشک نمیشه یا چند روز طول میکشه خشک بشه. اگر بیشتر اضافه کنم اونقدر سریع خشک میشه که مهلت کار به من نمیده. بعد از اضافه کردن هاردنر اون رو سریع هم میزنیم و بعد از هم زدن هم از 30 ثانیه تا 2 دقیقه و در سیلیکون‌های حرفه‌ای تا 5 دقیقه زمان داریم تا اون رو به قالبمون اضافه کنیم. برای ریختن سیلیکون داخل قالب لیوان رو بالا نگه می‌دارم تا سیلیکون مثل رشته‌های نخ داخل قالب ریخته بشه.
من اول کمی سیلیکون داخل قالب میریزم، اسکلت دست رو داخلش قرار میدم و دوباره سیلیکون میریزم. سیلیکون 3 تا زمان داره: زمان کار، زمان ژل شدن و زمان سختی که در سیلیکون‌های مختلف متفاوته. بستگی به نوع سیلیکونتون، خشک شدن کاملش بین نیم الی 2 ساعت و یا حتی در بعضی سیلیکون‌ها 7 الی 8 ساعت طول میکشه. وقتی 2 سمت قالب رو سیلیکون ریختیم، اونها رو سریع روی هم میذاریم. حالا باید قالبمون رو خوب محکم و چفت کنیم. اگر گیره دارید میتونید با گیره محکمش کنید. اگر نه میتونید با کش محکمش کنید. و باید قالب رو اینجوری ایستاده بذارید که برس‌ها به سمت بالا باشن تا اضافات سیلیکون و یا اگر حبابی ایجاد شده به سمت بالا بیاد و خارج بشه. وقتی سیلیکون خشک شد، کش‌ها رو در میاریم. با لبه پیچ‌گوشتی 2 طرفش رو از هم باز میکنیم. پوسته دور دست رو با یه قیچی کوچیک و لبه باریک میبریم و تمیز میکنیم. اینم از دست سیلیکونیمون. اگر ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید و برای دوستاتون هم بفرستید. اگر سوالی هم داشتید حتما توی کامنت ها ازم بپرسید. فعلا خدا نگهدار.